گوش والا تخم میخوری که Subscribe to my channel چی؟ and also press this چه bell رقم icon. تخم میخوری تو؟ برای تخم جور میکنم. صبحانه تخم جور میکنم، 1-2 گیلاس شیر میخورم که تو سفید شوی. بعد از او از پشتش یک چند دانه اورنج میخوری که میوه بخوری که یک ذره آب رسانی کنه جلدت. برادر خوب هستی جنه که جور هستی عزیز من، تشکر. او گوشت والا خوب. بعد از او شبم که میشه یک تا مرغ میکشی بریان میکنی. چند نفری گیم میکنی که سینگل گیم میکنی؟ مشکل نیست، بیا چی میگه زور تا بزنه تو شیرا دا سر دیلا کن تو باید دیلا کن. میایی تو با او جزایی چی هست؟ جزایت؟ آه جزا چی؟ تو بگو یک جزا بگو زود شو. تو با جزا که تو با رقص میکنی؟ رقص؟ دیگه چی جزا؟ رقص تو میکنی که نمیکنی؟ نه دیگه دم تو خود دختر افغان رقص میتی سبقیت شم. اوکی مشکل نیست، باز با ما پستی. آفرین. و دختر میکنی خود تو از ور نفر سی تو با رقص میکنی با از ما ناراض هستیم. اوکی ور نفر سی تو با رقص نمیکنی از ما سی رقص نمیکنی، مشکل نیست. خب با کی رقص میکنیم ما؟ ها؟ با کی رقص کردیم؟ از تو با ویدیو ما چک میکنی تو رقص میکنی با تیک توک ایدی نکردیم. بله ما دو کردیم. والله بالله قسم نکردیم. ارسرا ده واتساپ سلطانا کلبای قلبک بزن کلبای. ټول ډبل ټپ د سکه ملګری بي بي سي ټرین کې ټول ډبل ټپ کا دوستانه ټول ډبل ټپ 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 ورته ملګری لایو شي. خو آفرین کلبای صدقه قلبکایت شوی نوی دیگه. آفرین انمت دسکوره پیش ببر. دوستا 71 نفر هستین کلگیتان سفر لایک کنین دمی جگرتان نفس قلیل خواه برده دوستا طرف قلیل هم لایک کنین. ټول ډبل ټپ ملګری لایو شیر میکنی. ای گیم اخیری هست از ما با بند میکنیم لایو. اوکی نیست سپورت نیست اول آخر بگو دیگه آخری چیه؟ او بغل زیاد نفر 6 نفر ملګری ټول ډبل ټپ د سکه لایو شیرینگ وکي سیدو وکسونو وګورو. سونیا بله تو یک چشمک بزنی ماشاءالله. تو بس سیم پلاستیکی هستی خیلی سعی کن والا خیلی بروغلو ملګری ټول ډبل ټپ د سکه بچه لایک کنین و گلو دی داغه واقع والگرده دوستان کلگیتان خوش آمدین سفر لایک کنین دم جگرتان جانم سعی کنین 15 دانه گیفتکایم کلش پره شده دیگه جای نیست که گیفتای ما بیاید گیفتای کلش مکمل است. لطفا گل بزنین بچه کلگیتان گل کلبای گل بچه کلگیتان گل راون کنین 7 نفر گل 5 نفر دیگه گل بچه گل بچه گلا را پره کنین به خدا میکشمتانا. خنده نکن شو گل بزن قرآن نزنیتانه. آمون چطور است نفرین آنها نفرین آمد نفرین تو که گل زده نمیتونستی قرآن نزنیتون. زمانه خراب شده بسیار زیاد خراب شدن کینگ جان. دوستا خوش آمدین در جگرتان میفهمید چی شده نفرین گم شدی تو چو من نمیفهم چی تو انفرین